بسم الله الرحمن الرحیم. در ذیل این آیه شریفه یوم ینفخ فی الصور فتأتون افواجا حدیث آمده است که مردم در قیامت به صورت 10 فوج، به صورت 10 گروه مختلف محشور می شوند. یک گروه انسان، مردمی که انسانیت باقی مونده‌اند در قیامت هم انسان هست. گروه های دیگر هستند که اینها به صورت انسانها دیگه محشور نمیشن، بلکه حیوانی محشور میشوند که خلق و خوی اون حیوان رو داشتند. مثلا اگر مردمی با خلق سگی در این دنیا زندگی کردند که خلق دریدن بلا جهت است، حمله کردن بلا جهت است، گاز گرفتن بلا جهت است بدون سابقه دشمنی، اینها در دنیا واقعا سگ هستند و در آخرت هم سگ محسوب میشن. مردمی که با خلق و خوی خوک در دنیا زندگی کردند در قیامت هم به صورت خوک محشور میشن. در حدیث است مردمی به صورت مورچه محشور میشن. بعد فرمود مردمی هم به صورتی محشور میشن که هیچ حیوان نمونه‌ای دیگه در دنیا ندارد. یحسن عندها القردة والخنازیر، با صورتهای محشور میشوند که آدم اگر به خوک یا به میمون نگاه بکنن به نظرش خیلی زیبا میاد. خب اون صورت